سلام دوستان، فکت هستم و در این ویدیو با یکی از مطالب نقشه بیداری بزرگ در خدمت شما هستم. امیدوارم تا انتهای این ویدیو را تماشا بفرمایید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. آکاشیک رکوردز یا سوابق آکاشیک. برخی از افراد در مورد آکاشیک رکوردز به عنوان یک کتابخانه بزرگ نامی برند و برخی از آن به عنوان یک بانک اطلاعاتی بزرگ. اما آکاش بالاتر از ابعادی است که ما در آن زندگی میکنیم. میدانم کمی عجیب است، اما در آکاش هر فکر، ایده و عمل از گذشته، حال و آینده در آن ذخیره میشود. اساساً آکاشیک رکوردز مانند یک بانک اطلاعاتی از آنچه در همه جهان اتفاق میافتاده است که در کنار هم وجود دارند. سوابق آکاش اساساً سابقه ای است از آنچه اتفاق میافتد، اتفاق خواهد افتاد و یا اتفاق افتاده است. از آنجا که در ابعاد بالاتری هست، پس قوانین زمان در آن اعمال نمی شود. بنابراین اطلاعات مربوط به 2000 سال پیش به همان اندازه آنچه دیروز برای شما اتفاق می افتد قابل دسترسی است. محققان می گویند که همه چیز سوابق آکاشیک خود را دارد. روح شما دارای سابقه آکاشیک است. خانه شما دارای یک رکورد آکاشیک، سگ شما، حتی رابطه شما. ادگارد کایس می گوید سوابق آکاشیک یا کتاب زندگی را می توان با سیستم فوق رایانه جهان برابر کرد. این سیستمی است که به عنوان انبار اصلی کلیه اطلاعات برای هر فردی که تاکنون روی زمین زندگی کرده است عمل می کند. سوابق آکاشیک بیش از فقط یک مخزن حوادث است که شامل هر عمل، کلمه، احساس، فکر و نیت است که تاکنون در هر زمان و در تاریخ جهان رخ داده است. لیندا هاو می گوید برای قرنها آکاشیک حوزه منحصر به فرد عرفا، مقدسین و دانشمندان بوده است. من شخصا احتمال میدم اکثر عرفای بزرگ به این منبع دسترسی داشتند و برای همین واقعیت‌ها را می‌دانستند. سوابق آکاشیک در واقع به ما می‌گوید که نتایج نامتناهی برای اقدامات ما وجود دارد، اما نتیجه‌ای که به دست می‌آید حاصل یک تصمیمی است که ما خودمان می‌گیریم. به عنوان مثال، اگر یک چنگال را به دیوار پرتاب کنید، به دیوار برخورد میکند و به زمین میافتد. اما در آکاشی اقدامات و نتایج دیگری هم وجود دارد. به طور مثال، اگر همان چنگال را به دیوار پرتاب کنید، شاید دوباره به سمت شما بازگردد و شاید به سقف برخورد کند و یا از دیوار عبور کند و این بی نهایت ادامه مییابد. اگر فیلم اونجرز را دیده باشید، دکتر استرنج در یک قسمت برای تصمیم گرفتن برای انجام کاری 1,000,000 تصمیم مختلف را بررسی میکند. سوابق آکاشیک توسط موجودات نوری غیر جسمی به نام MTLO اداره می شود که به اساتید، معلمان و افراد دوست داشتنی معروف هستند. این موجودات به عنوان نگهبانان سوابق خدمت می کنند و تعیین می کنند چه اطلاعاتی باید فاش شود و چه اطلاعاتی نباید فاش شود. بعضی افراد مذهبی آنها را به نام موکل می شناسند. آنها سوالاتی که جوابشان بله یا خیر باشد را دوست ندارند، زیرا آنها اهل بخت و اقبال نیستن. هیچ وقت پاسخ اکثر مشکلات انسانی ما آره یا نه نیست. MTLO ها شما رو دوست دارن و آنها میخوان به شما قدرت دهند تا برای خودتان تصمیم بگیرید. آنها مانند مربیان بسیار خوبی هستند. آنها میخوان شما به تنهایی درس بیاموزید. آنها در اینجا هستند تا شما رو در سفر زندگیتان راهنمایی کنند. بعضی اوقات آنها اطلاعاتی را به شکل تقریبا ناگهانی میدن. گاهی اوقات میبینید ساعت 11:11 است که به آن همزمانی هم گفته می شود. پیشنهاد می کنم مطالب من درباره همزمانی را مطالعه کنید. صادقانه بگم مشکلات انسانی ما برای آنها بسیار کوچک و احمقانه به نظر می رسد. محققان می گویند آنها مطالب زیادی برای گفتن درباره موضوعات مهم دارند. پس بهترین سوالاتی که باید از آنها پرسیده شود این گونه است: چطور، چگونه و چرا. برگردیم به مبحث آکاشی. برای درک بهتر این موضوع از یک کودک در رحم شروع میکنم. آیا کودک روح دارد؟ البته. چگونه بدن کودک با روح ارتباط میگیرد؟ از طریق موتور معنوی آکاشی. روح آماده است که با یک تولد وارد جسم شود. آکاش وارد عمل شده و همه چیز را بارگیری میکند. رکوردهای آکاشیک یک اتصال انرژی بین روح و جنبه انسانی ایجاد میکند. در مورد دانش و آگاهی انسان از آکاش بسیاری از وجود آنها خبر داشتند. جوامع مخفی، عرفا، دانشمندان که به منابع بسیاری از سوابق خود دسترسی پیدا کردند. پس با خود فکر کنید چرا شما اکنون
این مطلب را می‌خوانید و برایتان اهمیت پیدا کرده است. زیرا زمان آن رسیده است که افراد بیشتری نه تنها از این زندگی، بلکه در مورد کسانی که پیش از این زندگی قرار داشتند بدانند و از آن به بعد در قبال انرژی‌هایی که با خود حمل می‌کنند بایستی پاسخگو باشند. من به آن می‌گویم بیداری روح. روح شما از خواب دارد بیدار می‌شود. در حال فراخواندن شما برای شناخت خود و خالق خود و همچنین زندگی شما در سیاره زمین است. وقتی روح بیدار می شود، آکاش روح نیز بیدار می شود. انرژی شروع به حرکت می کند، زیرا انسان شروع به پرسیدن می کند. می پرسد چرا؟ چرا من اینجا هستم؟ هدف روح من چیست؟ چرا من آن شخص را می شناسم با اینکه قبلا در این زندگی هرگز با آنها ملاقات نکردم؟ چرا من یک کشور خاص را دوست دارم یا همیشه دوست داشتم از آن دیدن کنم؟ چرا از یک غذای خاص یا یک نوع لباس متنفرم؟ چرا من عاشق یک نوع خاص از موسیقی هستم؟ میبینید دوستان، همه چیز در آکاش هست. روح میپرسد، انرژی حرکت میکند، احساسات دوباره فعال میشوند، خاطرات میآیند و شما واقعا بیدار میشوید. بنابراین بیاییم از عصر آکاشیک لذت ببریم. اما نکته مهم این است که شما بگویید من بیدار هستم و اکنون میخواهم اطلاعات بیشتری کسب کنم. انرژی آکاشیک به انتقال جنبه روح به درون و خارج از بدن انسان کمک می‌کند و یکم شبیه به یک برنامه نویسی برای جنبه روح هر انسانی است. محققان می‌گویند محل آن واقع در زیر قفسه دنده در ناحیه چاکراهای خورشیدی است. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من مشاهده بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.